ما بحثمون رو گفتیم، از رسیده بودیم به اسپونتینیوس اکتیویتی های نورمال رو گفتیم و رفتیم روی ابنورمال که فیبریلیشن پوزیتیو شارپ ویو رو توضیح دادیم. حالا ابنورمال اسپونتینیوس اکتیویتی بعدی اینه کامپلکس ریپیتیتیو دیسچارج CRD که اومد. آره، کامپلکس ریپیتیتیو دیسچارج که همطور که میدونید این اسپونتینیوس اکتیویتی هم در واقع منشأش ماسل فایبره. منشأش ماسل فایبره و از فیبرهای عضلانی منشأ میگیره و در واقع درسته؟ آره، در واقع به این شکله که معمولا یک فیبر عضلانی به عنوان استارتر عمل میکنه، یه دشارژ الکتریکی انجام، یک در واقع اکشن پتانسیال انجام میده و بعد به طریق افاپتیک ترانسمیشن، افاپتیک ترانسمیشن یه اصطلاح فیزیولوژیکی که به کار میبرن که در واقع به معنی انتقال ممبرین تو ممبرینه. یعنی وقتی دو تا چیز به هم چسبیدن، دو تا قشا به هم چسبیدن، انتقال از طریق قشا به قشا صورت میگیره. همینطور این چند تا فیبری که دور همدیگه قرار گرفتن به هم وصلن یا کنار همدیگه قرار گرفتن، این اکشن پتانسیالشون رو به همدیگه منتقل میکنن به شکل یک چی؟ به شکل یک، به قول کتاب، سیرکوس، به شکل یک دایره یا به شکل یک چرخه، در واقع یک حرکت چرخه‌ای به همدیگه منتقل میکنن و باعث میشن که در واقع این شکل موجی که میبینید در این پایین اسلاید که در واقع به هر کدوم از این اکشن پتانسیال هایی که تو این شکل میبینید در واقع یه اکشن پتانسیال یه ماسل فایبره. میشه تعداد اون ماسل فایبرها رو که حتی تو اون چرخه نقش دارن رو هم شمارش کرد با استفاده از تعداد اینها. و هم از نظر مشخصات میگه به طور تیپیک های فریکونسی هن. یه رنج البته خیلی متفاوتی دارن، از 5 هرتز تا 100 هرتز و منتها یکی از مهمترین ویژگی های الکتروفیزیولوژیکش این خیلی مهمه، اینه که رو صفحه به شما خیلی کمک میکنه که بفهمید این CRD بود. متوجه این مسئله خیلی کمک میکنه. ناگهانی شروع میشه، ناگهانی هم خودش قطع میشه بدون موومنت نیدل ها. یعنی نیدل حرکتی شما نمیدین، نیدل گذاشتی یه دفعه میبینیش، بعد نیدل نگه میداری یا دستت بر میداری، میبینی همینطور میزنه یا تق قطع میشه. یعنی ناگهانی میاد و ناگهانی چی؟ قطع میشه. برصد این یکی از ویژگی های مهم بالینیشونه و در واقع مهمترین ویژگیشه. اگه میخواید توی الکتروفیزیولوژی تشخیصش بدید، ناگهانی میاد ناگهانی میره، دیگه وکسینگ و واینینگ نداره که صداش کم و زیاد بشه یا دامنش کم و زیاد بشه. اگرچه گاهی اوقات ممکنه در انتهای یک کم دامنش کم و زیاد بشه، یه چیزایی هم داره. این حالا تو ادامه بحثمون با کلیپایی که داریم بهتون نشون میدیم که چه اتفاقایی گاهی اوقات توش میفته. برسان میگه این یکی از هالمارکاشه، شروع و قطع ناگهانی. دومین هالمارکش صدای خاصشه که صدای خیلی خاصی داره، با اینکه پترنش خیلی متفاوته اما صداش خیلی مشخصه. آدم صداش هم حتی بشنوه تشخیصش میده، نیازی نیست شکلی ببینه. گفته هم به طور خود به خودی ممکنه دیده بشه، هم با حرکت نیدلتون موقعی که دارین تو عضله میگردین یه دفعه ببینینش، و یا با پرکاشن عضله یا با انقباض عضله. به هر صورت اینا حالتهای خاصی هستند که ممکنه این کامپلکس ریپیتیتیو دیسچارج رو ببینید. از نظر مورفولوژی کاملا آیدنتیکال، شبیه به همن تقریبا، almost. و همونطور که گفتم یه صدای خیلی خاص شبیه صدای میگه ماشین دارن، صدای یه ماشین، صدای موتور. و هم در وضعیت‌های مزمن نوروپاتیک دیده میشن، این مسئله هم مهمه بدونید، و هم در وضعیت‌های مزمن
مایوپاتیک، یعنی هم تو ضایعات نوروپاتیک هم میوپاتیک. مشخصشون اینه که یعنی هر وقت دیدید نشون دهنده کرونیسیتی یک در واقع مشکل بیماره، حالا میتونه یه نوروپاتی باشه یا یه میوپاتی، که معادل میگه به اصطلاح پاتولوژیکش تو بیشتر مواردی که تایپ گروپینگ و گروپ آتروفی داریم. میدونید این مشخصه چیه؟ تایپ گروپینگ و گروپ آتروفی توی ضایعات کرونیک نوروژنیک دیده میشه. کرونیک نوروژنیک. چرا؟ یعنی چی تایپ گروپینگ؟ اول تایپ گروپینگ رو بگیم، چون به دنبال تایپ گروپینگه که ما گروپ آتروفی داریم توی ضایعات مزمن نوروژنیک. تایپ گروپینگ یعنی که میدونید به طور عادی و فیزیولوژیک شما اگر یه قطعه از عضله رو زیر میکروسکوپ ببینید نمای عضله نمای چکربورد، به قول معروف نمای چیه؟ شطرنجیه. یعنی فیبرهای تیپ 1، تیپ 2A، تیپ 2B به شکل شطرنجی و پراکنده توی اون نمایی از عضله که شما زیر میکروسکوپ نگاه میکنید میبینید. ولی توی ضایعات کرونیک نوروپاتی یا تو نوروپاتی های مزمن، خب یه تعداد از نورون ها چون از بین میرن، یه تعداد از فیبرها چی میشن؟ دنروه میشن. و بعد طبق اون فیزیولوژی از عصب که میگیم اون اعصاب مجاور شروع میکنن به چی؟ به اسپروتینگ دیگه، به شاخه زدن به اون عضلات یا فیبرایی که دنروه شدن. بنابراین نتیجه نهایی اینه که مثلا قبلا که یک موتور یونیت مثلا فرض کنید 20 تا فیبر عضلانی رو عصب دار میکرده، بعد از مدتی که فنومن اسپروتینگ و رینرویشن در عصب اتفاق میفته، میبینید همون فیبر عضلانی 80 تا همون عصب 80 تا فیبر عضلانی رو عصب دهی میکنه. بنابراین موتور یونیت چی میشه؟ بزرگتر میشه و خود به خود اون فیبرهایی که در کنار اون فیبر عضلانی قبلی بودن، این شما گفتم توی اون شکل پاتولوژیک میبینید فیبرها پراکندن، ولی تو ضایعات مزمن، ضایعات نوروژنیک مزمن، فیبرها همه یه شکل میشن در کنار هم دیگه. متوجه این چی میگم؟ فیبرها همه میشن یا از نوع تیپ 1 تیپ A یا از تیپ یا تایپ 1 میشن یا تیپ 2. یعنی فیبرها شبیه به هم میشن. چرا؟ چون مثلا اگر فیبرهای تیپ 2A از بین برن، اون فیبرهای تایپ 1 میان این فیبرها رو شروع میکنن به رنروه کردن. بنابراین همه موتور یونیت میشه یه نواخت، یعنی اون چیزی که شما زیر میکروسکوپ میبینی همه شدن تایپ 1 فیبرها، کنار همدیگه قرار گرفتن به شکل یک نواخت کنار هم. اون نمای شطرنجی رو دیگه نمیبینید. اینو بهش اصطلاحاً میگن تایپ گروپینگ. حالا اگر همین موتور نورون از بین بره، همین فیبر از بین بره، یه دفعه میبینید یک تعداد زیادی از فیبرهای مثلا تایپ 1 یا تایپ 2 چی میشن؟ دچار آتروفی میشن. اینو بهش میگن چی؟ گروپ آتروفی. متوجه این حالت رو شما وقتی زیر میکروسکوپ ببینی تو نمای عضله، باز نشون دهنده مزمن بودن پروسس. این حالت بخصوص آدم تو کجا انتظار داره ببینه؟ کدوم پروسه نوروژنیک مزمن میشناسید؟ باریکلا، ضایعات شاخ قدامی، ضایعات مثلا فرض کنید اسپاینال ماسکولار آتروفی. تو ALS هم گاهی اوقات ممکنه دیده بشه اگه پروسه خیلی مزمن شده باشه، اگه فرصت داده باشه. ولی اگه فرصت نده که هیچ. پس بنابراین این در واقع یک نمایی از نشون دهنده اینه که پروسه مزمنه، یه پروسه نوروژنیک مزمنه. اینو در واقع پاتولوژی زیر میکروسکوپ که میبینه به شما میگه. این گروپ آتروفی دیدم. وقتی اینو میگه یعنی چی؟ یه پروسه نوروژنیک مزمنه. دیگه میوپاتی برای مریض مطرح نیست. و تو همین حالت هاست که پروسه های نوروژنیک اینجوریه که این CRD دیده میشه. دیگه گفته چه مواقعی گفتیم در موارد میوپاتیک. تو چه میوپاتی هایی گفته؟ مواردی که نکروز یا اینفلامیشن در فیبرهای عضله، پروسه های میوپاتی که باعث فیبروز یا مثلا نکروز یا التهاب در فیبر عضله میشن
و در اثر این التهاب یا نکروز در فیبر عضلانی عضله دچار چی میشه؟ ماسل فایبر سپلیتینگ که میدونید تیکه تیکه شدن ماسل فایبریه که قبلا یه دونه بوده، ولی در اثر نکروزی که مثلا در وسط عضله، در اثر وسط فیبر عضله اتفاق افتاده یا کنار فیبر عضلانی اتفاق افتاده، ماسل فایبر چی شده؟ 2 تا شده. یه فیبر عضلانی به دلیل نکروزی که توی فیبر عضله اتفاق افتاده در یک قطعه‌ایش، این فیبری که قبلا یه دونه بوده حالا شده 2 تا. به همین دلیله که ارلی ریکرویتمنت تو ضایعات میوپاتیک اتفاق میفته. تو میوپاتیا میبینید مریض با کوچکترین، البته این پروسه تو مراحل اولیه میوپاتیا معمولا دیده میشه، نه تو موارد خیلی مزمن که دیگه عضله دچار نکروز شده باشه. تو مراحل اولیه که هنوز عضله این پروسه فعاله و داره آسیب میزنه به فیبرهای عضلانی، اون نکروزی که مثلا توی پلیمیوزیت اتفاق میفته، تو درماتومیوزیت، تو فیبر عضله رو 2 تیکه 3 تیکه متعدد که میکنه، چون تعداد اینا زیاد میشن در یک موتور یونیت، بعد اینا وقتی شروع میکنن به کانترکشن به نظر میاد تعدادشون خیلی زیاد شده و همون فنومنی که میگیم ارلی ریکرویتمنت اتفاق میفته. متوجه این؟ باز تو این حالت ها هم با CRD دیده میشه. اینجا یه مسئله که گفتم به عنوان گاهی اوقات استثناء تو این حالت دیده میشه، میگه abrupt change in frequency or sound. گاهی اوقات ممکنه تو CRD یه تغییری تو فرکانسش یا توی صداش، نه تو قطع و وصل ناگهانیشا، توی فرکانسش یا صداش بشنویم. حالا اینو با فیلم من نشون میدم بهتون. یه تغییری توش اتفاق میفته که اینجا توجیه فیزیولوژیکش رو هم در کنارش این شکل نشون داده. میگه گاهی اوقات ممکنه این چرخه یه لحظه اون فیبر عضلانی که دارن میچرخن یکیشون یه دفعه یه فیبر دیگه ای رو هم در کنار خودش تحریک بکنه و باعث بشه که اون چرخه گاهی اوقات یه صدای اضافه‌ای توش بیاد، یا مثلا تعداد فازهاش بیشتر بشه، یا فرکانسش افزایش یا کاهش پیدا کنه. متوجه این چی میشه؟ برصورت میگه اگر CRD دیدیم در یک عضله با نیدل، دیدید روی صفحه، میگه این مثلا میخوام توی میگه بلوک های نوروماسکولار جانکشن CRD قطع نمیشه، یعنی تو ضایعات عصب، قطع کامل عصب، CRD همچنان ممکنه در عضله دیده بشه. چرا؟ بخاطر که منشأش فیبر عضله است نه عصب. متوجه این؟ بنابراین در ضایعات عصب همچنان ممکنه این CRD دیده بشه و قطع نمیشه. نرو بلاک میگه از بینش نمیبره. کورار، استفاده از کورار که در واقع یک بلاکر نوروماسکولار هستن، میگه این مسئله رو از بین نمیبره. تو سینگل فایبر که شریانه، سینگل فایبر به این شکله که شما میاد با نیدل مخصوصی که دارید، که در واقع این نیدل تنها کاری که میکنه اینه که میاد فضایی رو که میبینه توی موتور یونیت یا توی اون محدوده موتور یونیت، اون فضا رو خیلی کوچیک‌تر میکنه و سعی میکنه که مثلا تعداد فیبرهای کمتری رو دیتکت بکنه. به خاطر اون کوچیک شدن فضایی رو که داره میبینه، ممکنه شما یک ماسل فایبر رو، در واقع اکشن پتانسیل یک ماسل فایبر رو دیتکت بکنید. و اینا در حالت عادی مثلا وقتی 2 تا ماسل فایبری که متعلق به یک موتور یونیتن، یعنی هر دو دارن از یک عصب گیری میکنن، اینا در حالت عادی یه فاصله فیزیولوژیک دارن. تو هر عضله این فاصله فیزیولوژیک بین 2 تا ماسل فایبر هم ثابت، یعنی یه رنجی به شما میگن. کتابای الکتروفیزیولوژی نگاه بکنید، برای هر عضله نوشته. مثلا فرض کنید برای عضله فرونتالیس این حد اکثر فاصله بین 2 تا ماسل فایبر که با هم منقبض میشن، یا جیتر اون فاصله در واقع اون جیتره، چیزی که بهش میگن جیتر تو الکتروفیزیولوژی. این فاصله حد اکثر 45 میکروسکنده. 45 میکروسکنده که این
فاصله اگه بیشتر از این بشه نشون میده جیتر افزایش پیدا کرد. مثلا اگر این فاصله این دو تا ماسل فایبر رو که ما چجوری میایم این فاصله رو اندازه میگیریم از لحاظ الکتروفیزیولوژی، میایم یکیش رو پایه قرار میدیم، یعنی دو تا کرسر داره تو به اصطلاح نرم افزار سینگل فایبر، یه کرسر میاد روی یه ماسل فایبر فیکس میشه، یه ماسل فایبر رو نگه میداره رو صفحه و بعد دومی رو بهش اجازه میده که مرتبا خودش رو صفحه نشون بده، اون ماسل فایبر دومی. ببینید این ماسل فایبر دومی هی مرتب میره و میاد نسبت به این، که این در واقع همون فاصله ایه که یا فاصله زمانیه که بین این دوتا وجود داره. هر دو متعلق به یک موتور یونیتنا، متوجهین؟ و در این عضله به طور فیزیولوژیک مثلا عضله فرونتالیس حد اکثر باید 45 میکروسکند باشه. اگه بیشتر از 45 شد این فاصله، یعنی این زدنش که هی میره و میاد تو صفحه میبینیدش، اگه بیشتر شد چون دستگاه این اندازه میگیره به شکل یک متوسط زمانی به شما نشون میده، یه مین، همون چیزی که بهش میگن MCD، به شکل متوسط به شما نشون میده و همون زمانه که اگه افزایش پیدا کرده باشه میگیم در مورد این عضله مثلا جیتر افزایش پیدا کرده. این نشون دهنده اینه که یه اختلالی توی نوروماسکولار جانکشن وجود داره. میتونه یه اختلالی در نوروماسکولار جانکشن، میتونه، نه اینکه قطعیه. میدونید اسپسیفیسیتیش اون کمه سینگل فایبر، اما سنسیتیویتیش خیلی بالاست، چون هم تو ضایعات نوروماسکولار به خاطر این اختصاصی بودنش کمه که تو هم ضایعات عصب دیده میشه، هم تو ضایعات عضله دیده میشه، هم تو ضایعات نوروماسکولار جانکشن، ولی حساسیت بالاست. حالا اینجا اینو داره میگه توی سینگل فایبر اگه نگاه بکنید به این ریپیتیتیو کامپلکس ریپیتیتیو دیسچارج میبینید فاصله جیتر خیلی خیلی کم شده، یعنی به حداقل خودش رسیده. چون دو تا ماسل فایبر وقتی که تو جیتر، وقتی که یک ماسل فایبر، معذرت میخوام، وقتی شما نیدلتون تو یه دونه فیبر عضلانی باشه، اون فیبر عضلانی دو تیکه شده باشه، ماسل جیترشون معمولا چیزی هولوش زیر 5 میکروسکنده. میگه توی این توی به اصطلاح جیتر CRD میبینید این فاصله خیلی کم شده، کمتر از حالت عادی، که کمتر از حالت فیزیولوژیک، چون این انتقال از طریق نوروماسکولار جانکشن اتفاق نمیفته، قشا به قشاست، فیبر به فیبره. نوروماسکولاری نداریم که دیلی داشته باشیم. حالا این یه شکل شماتیک از یک در واقع شکل نه یک با شکل کاملا ثابت، صدا ثابت، ماشین لایک، و بعد یه دفعه قطع میشه، یه دفعه شروع میشه، یه دفعه هم چی قطع میشه. شکل هم که نگاه میکنید میبینید کاملا شکلها شبیه به هم تقریبا، و باز این یکی دیگه است. باز یه دفعه قطع شد، یه دفعه شروع میشه، یه دفعه قطع میشه.
تایم بیس های مختلفی داشتم نشونش میدادم که بدونید تو سرعت های مختلف شکل ممکنه چی؟ تغییر بکنه. بنابراین شکل نباید شما رو گول بزنه، باید این ناگهانی شروع شدن، ناگهانی تموم شدن و اون صداست که باید به شما کمک کنه تشخیص بدین که این باز این یه فیلم یه خورده طولانی تره، حوصله کنید خوب نگاه بکنید. این سوالی هم هست بگید که تایم بیس های مختلف پتر این یه کامپلکس ریپیتیتیو دیسچارج با فاصله طولانی از نیدل زدین یه صدایی میشنوید اما فاصلهش دور از نیده، فقط صداشو داره میشنوه نیده. ببینید صداشو فقط تقریبا یه چیزی هم تو صفحه میبینید مانیتور هم بیشتر صداش رو میشنوید تا اینکه خودش رو ببینید. در واقع یک دیستنس CRD با فاصله طولانی از نیدل. و اما این علل مختلف کامپلکس ریپیتیتیو دیسچارج، حالت‌های مختلفی که ممکنه توش دیده بشه، توش CRD دیده بشه، البته مشخصاتش هم اینجا نوشته شده، حالا از نظر مورفولوژی، چه میدونم فرکانسی، آمپلیتود، استابیلیتی و این پایین که تو حالت‌های میوپاتی مثل پولیمیوزیت، لیم گیردل دیستروفی ها، میکس ادما، سندروم شوارتز جامپل، تو نوروپاتی های مثل پولیومیلیت که یک پروسه مزمن، اون گروپ آتروفی رو تو پولیومیلیت هم خیلی خوب میبینیم. سپاینال ماسکولار آتروفی، ALS، هریدیتری نوروپاتی ها، شارکوماریتوس مثل شارکوماریتوس، کرونیک نوروپاتی های مزمن، حالا چه ارسی چه اکتسابی، باز میتونن CRD بدن، و کارپال تانل سیندروم های مزمن، CTS های خیلی مزمن باز میتونن CRD بدن. بنابراین حواستون باشه CRD که یافته چیه؟ نان اسپسیفیکه، باید در کنار کلینیک بیمار قضاوت کرد. اما یه چیزی مسلمه، اون همین که نشون داده این مزمن بودن پروسس در بیمار. اینجا گفته البته حالتهای نرمال هم گاهی اوقات ممکن تو عضله ایلیوسواس یا بایسپس دیده بشه. البته من ندیدم تا حالا هم چیزی تو به عنوان نرمال. این باز یک کمپلکس دیسچارجی که ببینید فرکانسش
همون فنومن این اوت یک ماسل فایبره. ماسل فایبر یه دفعه وارد اون چرخه میشه، فرکانس رو زیاد میکنه، یا یک خارج میشه، فرکانس رو کمش میکنه. برای تشخیصش خیلی نمیتونیم از فرکانس اینا کمک بگیریم. نه فرکانسش اصلا ول کنید، فرکانس رو فراموش کنید، چون این فرکانس ها گاهی اوقات خیلی شبیه به هم میشن. اون چیزی که به شما کمک میکنه مورفولوژی توی این صدا و ناگهانی شروع شدن و ناگهانی قطع شدنش، به خصوص این یکی ویژگیش خیلی به شما کمک میکنه، یعنی به گوش شما این آشناتره. و اما اسپونتینیوس اکتیویتی ابنورمال بعدی مایوتونیک دیسچارج که باز این منشش ماسل فایبر، همطور که میدونید ماسل فایبر یک ماسل فایبر اکشن پتانسیال. از نظر مورفولوژی و شباهت ظاهری شکل مایوتونیک دیسچارج، همونطور که شکل بالا هم نگاه میکنید میبینید و یا شکل پایینیش خیلی شبیه به فیبریلیشن و پوزیتیو شارپ ویو. مورفولوژی خیلی شبیه پوزیتیو شارپ ویو و این شایع ترین چیزیه که حتی الکتروفیزیولوژیست ها را، البته اونایی که کم تجربه بلای کمی آدم تجربه داشته باشه امکان نداره همچین چیزی هیچ وقت آدمو گول بزنه، چون اینقدر این صداش مشخصه که آدم اشتباه نمیکنه. اگرچه گاهی اوقات صداش به اون تیپیک بودنی که شما انتظار دارید ممکنه نباشه. حالا من میذارم صداهای مختلف رو، ولی روی شکل که بهتون نشون میدم متوجه میشید که چجوری میشه تشخیصش داد. برسا از نظر شکل ظاهری گاهی اوقات آدمو به اشتباه میندازه، آدم فکر میکنه فیبریلیشنه یا فکر میکنه پوزیتیو شارپ ویو. حالت مشخصش همینطور که اینجا هم نوشته وکسینگ وینینگ. این مهمترین ویژگی افتراقش از بقیه اسپونتینیوس اکتیویتی هاست، میاد و میره، میاد و هی میره. اون وکسینگ وینینگی که آدم تو موج میبینه. میگه فرکانس 20 تا 150 داره. اینا فرکانس ها خیلی به هم نزدیکن و شبیه به هم، هیچ ارزشی تشخیص نداره. صداش میگه صدای شبیه موتوریه که گاز میده، هی گاز میدی هی پاتو از روی گاز برمی‌داری، هی گاز میدی هی ول میکنی، هی گاز میدی هی ول میکنی. همچین حالتی داره صدای مایوتونیک دیسچارج. برساید همونطور که گفتم میگه با فیبریلیشن پوزیتیو شارپ ویو اشتباه میشه، اما این وکسینگ وینینگش به شما کمک میکنه که بفهمید این یک مایوتونیک دیسچارج. این خب ارزشش خیلی بیشتر از مایوتونیک دیسچارج از تشخیصی از نسبت به CRD. این ارزشش بیشتر از این نظر که عمدتاً تو بعضی از موارد خاص دیده میشه، اگرچه اینم تشخیص افتراقیش یه خورده گسترده است، ولی بر صورت یه کمی تشخیص افتراقیتون رو میتونه تو بعضی از بیماران خیلی خیلی به تشخیصتون کمک بکنه. بارها و بارها برای خود من پیش اومده که این مسئله فقط به ما گاید داده که این مشکل این مریض چیه. قبل از الکتروفیزیولوژی متوجه نشدیم تا اینکه این نیدل زدیم و صدا رو شنیدیم بعد فهمیدیم که با این ضعفی که مریض داره مثلا مایوتونیک دیستروفی مشکل مریض. حالا به طور کلی میوتونیک دیسچارج ها و علل میوتونیک دیسچارج رو میشه به دو گروه عمده تقسیم کرد. یکی علل دیستروفیکن، دیستروفیک مایوتونیک دیسچارج، که این سه تا علت یعنی مایوتونیک دیستروفی، مایوتونیا کانجنیتا و پارامایوتونیا کانجنیتا تو این دسته قرار میگیرن. و علل چی؟ علل نان دیستروفیک مثل چی؟ مثل میوپاتی ها. یه سری از میوپاتی ها مثل اسید مالتاز دیفیشنسی، بیماری پمپه، پولیمیوزیت، مایوتوبولار نیوپاتی، هایپرکالمیک پریودیک پارالایزیس گاهی اوقات میتونه، و ندرتاً میگه گاهی اوقات ممکنه تو وضعیت‌های ندرتاً تو دنرویشن پروسه های دنرواتیو هم این مایوتونیک دیسچارج دیده بشه. آره آدم گاهی اوقات ممکنه خیلی به ندرت ببینه. منتها چیزی که بایستی بدونین اینه که میتونه با یا بدون کلینیکال مایوتونیا باشه. یعنی ممکنه مریض از نظر کلینیکی میوتونی نداشته باشه، شما نیدل که میزنی فقط میبینیش. بارها و بارها خود ما هم دیدیم، احتمالا شما هم دیدین، من نمیدونم براتون تا حالا دیدین توی
اتاق EMG یا شما نبودن، شاید گروه های قبلی بودن. آره میتونیک دیسچارج دیدی. برصد مریض بعضی وقتا میبینی اصلا خودش هیچ شکایتی نداره، از نظر کلینیکی هم شما نمیبینین مایوتونیا رو، اما تو الکتروفیزیولوژی وقتی نیدل میزنید تو عضله بعضی وقتا میبینید تمام عضلات، من دیدم مریضی بوده تمام عضلات داشته. حالا گاهی اوقات لازمه بگردید دنبالش تا پیدا بکنید. بیشترین عضلات این هم که میبینید میدونید که عضله تنار، عضلات تنار و عضلات اکستانسوره تو دست. دیسکوپاتی تو رادیولوپاتی آره دیگه، به خاطر همین دیگه تو پروسای دنرواتیو گاهی اوقات به طور نادر ممکنه دیده بشه. دیدنش میگه با حرکت دادن نیدل. آره این نیدلی که حرکت بدین هی قطع و وصل میشه، نشون میده خودش رو، خوب نشون میده خودش. نیدلتون رو باید یه حرکتی بدین، مثل در واقع اثر اون چکشه رو میکنین که در موارد پرکاشن مایتونیا ما، یا اون اثر اون کانترکشنی که خود مریض انجام میده از نظر کلینیکی و بعد میبینیمش، همون اثر رو داره حرکت نیدل توی عضله. و چون منشأش فیبر عضلانیه خب توی نرو بلاک هم دیده میشه، یعنی اگر بلوک عصب یا زایعه کامل عصب هم داشته باشیم از بین نمیره، به حالی که منشأش فیبر عضله است. خب حالا دیگه اینقدر این از تیپیکترین حالتشه که حالا واکسینگ واینینگی که میبینید در واقع یعنی صدایی که حالا قبلا توصیفش میکردن تو کتاب الکتروپسی بمب دایور، بمب افکن‌های جنگ جهانی دوم، ولی چون دیدن آقا کسی دیگه از خبری از جنگ جهانی دوم و بمب دایورهای اون موقع نداره دیگه، الان توصیفش میکنن به صدای در واقع انجینی که داری یا موتوری که داری هی گاز میدی هی ول میکنی، گاز میدی هی ول. باز این یه فرم دیگهش یکم با فاصله در میره نه همه خودت مایتونی هست، گفتم که شکل شبیه پوزیتیو. صداش خب حالا اینجا تو سرعت‌های مختلف نگاش کنید. واکسینگ وینینگ رو وقتی که من تایم بیس رو تغییر میدم و یا هست یه دفعه تو اتاق یکی میکنم سرعت ها رو تایم بیس رو تغییر میدم برای که این شکل رو ببینم. اگه این شکل رو ببینید که داره واکسینگ وینینگ میکنه، چون در حالت عادی تایم بیس زیاده، مثلا روی اسپانتینیوس اکتیویتی داره این صدا رو میشنوه، ممکنه متوجه واکسینگ وینینگ موج نشه. تایم بیسی که تغییر بده فوری متوجه میشه. اون صدای تیپیکو دیگه اینجا آدم نمیشنوه دیگه، ولی واکسینگ و وینینگ رو داره میبینه. حتی شروعش ممکنه با CRV اشتباه بشه، اما انتهاش که بین پیدا میکنه و
خب و اما اسپونتینیوس اکتیویتی بعدی، ابنورمال اسپونتینیوس اکتیویتی بعدی فاسیکولیشن، پتانسیل های فاسیکولیشن که این برخلاف قبلی ها منشش چیه؟ خود موتور یونیته، یعنی یک فیبر عضلانی، مثلا یک فیبر عصب با فیبرهای عضلانی که داره اینروه میکنه، در واقع این یک موتور یونیت اکشن پتانسیاله، هیچ فرقی با یک موتور یونیت اکشن پتانسیال نمیکنه، فقط تفاوت عمدهش در چیه؟ در فرکانسشه. یک موتور یونیت اکشن پتانسیال وقتی که استارت میزنه برای فایرینگ، یعنی وقتی شما یه عضله رو فعال میکنید و عضله فعال میشه، شما نیدلت اگه توی عضله باشه، استارت موتور یونیت اکشن پتانسیال با حد اکثر میدونید 4-5 هرتزه در ثانیه، و بعد هر چی هی فورس رو بیشتر میکنید فرکانسی چی میشه؟ افزایش پیدا میکنه. اون قانون 5 برای کی بود توضیح دادم چند روز پیش؟ کدومتون بودین؟ مثلا داشتیم فنومن ریکرویتمنت رو براش توضیح میدادم که ریکرویتمنت اصلا یعنی چی. برصد هر موتور یونیت اکشن پتانسیال وقتی استارت میزنه توی فایرینگ یا توی به اصطلاح فایر کردن، حداقلش دیگه 4-5 هرتزه، و بعد همینطور هر چی زور بیشتر بزنه مریض، این فایرینگ هی افزایش پیدا میکنه، یواش یواش موتور یونیت های دیگه هم میان کمکش و اونا هم شروع میکنن به استارت کردن، اما شروعش با 4-5 هرتز، کمتر از 4-5 هرتز نداریم. اگر موتور یونیت اکشن پتانسیالی شما روی صفحه دیدین که کمتر از فرکانسش 4-5 هرتز بود، شمارشش کردید دیدی کمتر از 4 تا 5 هرتز در ثانیه است، این موتور یونیت اکشن پتانسیال ابنورمال، این همون چیزی که در واقع ما بهش میگیم فاسیکولیشن. البته فاسیکولیشن فیزیولوژیک هم داریم ها، همه فاسیکولیشن ها ابنورمال نیستن. گاهی اوقات ممکنه آدم به دنبال یک فعالیت فیزیکی شدید، پرش‌های عضلانی تجربی که خودمون هم داریم دیگه، ممکنه چند تا پرش عضلانی هم داشته باشیم، به عنوان یه فنومن ابنورمال نمیشه همیشه تلقیش کرد. بنابراین در کنار علائم کلینیکی مریضه که ارزش داره فاسیکولیشن. مریضی که میاد با ویکنس، ما داریم میگردیم دنبال فاسیکولیشن، اون موقع است که اگه فاسیکولیشن ببینیم کلینیکی یا الکتروفیزیولوژیک ارزش پیدا میکنه برامون، میگیم آره این پس یه نمادی از احتمالاً مشکل تو اون جایی که مد نظرمونه هست. برسان این شکل‌های مختلف حالا توی بیمار که دچار فاسیکولیشنه، اما همونطور که گفتیم دیسچارج یک میگه چی؟ ایندیویدوال موتور یونیت MUAP، واقعی متا فرکانس پایین. سورسش هم همونطور که گفتیم یا خود موتور نورونه یا اکسونش، و برخلاف میگه حالت نرمال موتور یونیت اکشن پتانسیال، اینجا میگه فایرینگش هم اسلو هم ایریگولار، یعنی زیر 5 هرتزه. معمولا میگه در هولوش 1 تا 2 هرتز یا کمتر از حتی 1 تا 2 هرتزه، برخلاف حالت نرمال که استارت موتور یونیت اکشن پتانسیال میگه 4 تا 5 هرتز. گاهی اوقات همونطور که گفتم میتونه به شکل فیزیولوژیک در افراد نرمال دیده بشه، اما وقتی ارزش پیدا میکنه که در کنار علائم کلینیکی مریض قضاوتش کنیم. با بسیاری از بیماری ها میتونه دیده بشه، اینجا لیستشون ذکر شده: موتور نورون دیزیز ها، رادیکولوپاتی ها، پلی نوروپاتی ها، انتراپمنت نوروپاتی ها، اختلالات متابولیک شامل تتانی، تایروتوکسیکوز، آنتیکولینستراز اووردوز، همه اینا میتونن باعث فاسیکولیشن بشن. و بالاخره حالت فیزیولوژیکش که بهش اصطلاحاً میگیم بناین فاسیکولیشن. و اینجا هم گفته هیچ روشی وجود نداره که شما بتونید فاسیکولیشن نرمال رو یا فیزیولوژیک رو از فاسیکولیشن ابنرمال افتراق بدید الا علائم کلینیکی مریض، یعنی در زمینه اون مشکل بیماره که فاسیکولیشن ارزش پیدا میکنه، نه صرفاً دیدنش. مسئله دیگه این که هست در رابطه با فاسیکولیشن، میگه فاسیکولیشن چون فرکانسش خیلی پایینه، برای دیدنش باید حوصله به خرج بدید. نیدل رو بذارید تو عضله و یه چند لحظه صبر کنید.
چون فرکانس خب خیلی پایینه. و شما این مرتب نیدل تا حرکت بدی میگه نمیتونی ببینیش، میس میکنی. بعد اجازه بدی یه چند ثانیه‌ای بگذره ببینی آیا این فاسیکولیشن رو میبینی یا نمیبینی تو عضله. پشتش ابنورمال اکتیویتی، اسپونتینیوس اکتیویتی بعدی دابلت، تریپلت یا مالتیپلت هست. درسته؟ آره. دابلت، تریپلت یا مالتیپلت. این از این نظر پشت سر من فاسیکولیشن گفتم چون نه هر دوی در واقع یکی هن. فرقی نداره. یا تا در حالت دابلت شما 2 تا اکشن پتانسیال میبینید پشت سر هم، یا تریپلت 3 تا میبینید. ولی از نظر تشخیصی همون ارزش فاسیکولیشن رو داره، تقریبا همون فاسیکولیشن، فرقی نمیکنه. یا در موارد مالتیپلت که دیگه بیش از 3 تا میشن، این اکشن پتانسیال هایی که پشت سر هم قرار گرفتن رو بهش میگیم مالتیپلت. این شکل‌های مختلف که تو این قسمت کنار اسلاید میبینید، در واقع این حالت‌های مختلف دابلت و تریپلت و مالتیپلت هست. پس این حالت تقریبا از نظر فیزیولوژیک تقریبا که نه، تحقیقا عین فاسیکولیشن، فرقی نمیکنه. میگه به طور مشخص در تتانی ناشی از هیپوکلسمی میتونیم این حالت رو خیلی خوب ببینیم، همین حالت دابلت یا تریپلت یا مالتیپلت، در هر سهشون هم تقریبا یکی هم. اهمیتش هم گفتم مثل فاسیکولیشنه، فقط شکل ظاهریشون فرق میکنه، حالا یا 2 تایی یا 3 تایی یا چند تایی. خب این یه فاسیکولیشنه که میبینید، یه حرکت نگه دارید، میبینید شکل موج هم مرتبا چی فرق میکنه. فرکانس کاملا پایین، شکل متفاوت، یعنی در واقع موتور یونیت اکشن پتانسیال های متفاوتن که دارن فایر میکنن، دارن اکشن انجام میدن. متوجه یک موتور یونیت نیست. قاعدتا اون موتور یونیت اکشن پتانسیالی که دامنش از همه بلندتره از همه نسبت به نیدل نزدیکتره و هرچی کوچیکتره فاصلهش دورتره. حالا اینجا شکل‌های متفاوت می‌دیدید. گاهی اوقات حتی به شکل دابلت بود. فاسیکولیشن هایی که شکل‌های بسیار بسیار متفاوت داشت. نه نشون دهنده مزمن بودن یا شدت داشتن اینا نیست. نه. دیدن و ندیدنش ارزش داره. ولی عموما هم ما برای مواردی مثل ضایعات شاخ قدامی، یعنی وقتی فکر موتور نورون دیزیز میکنیم ارزش براش قائل میشیم. ولی تو موارد مثلا رادیکولوپاتی ها که خیلی یا موارد نوروپاتی های مزمن خیلی ارزشی نداره دیدنشون. حالا تو این حالت باز این دابلت دیگه هم که راجبه حالا باز چینج میگه دادیم سویپ اسپید رو به 100 بهتر نشان
دیگه که در رابطه با فاسکولیشن لازمه بدونیم اینه که فرکانسش هم نشون دهنده خوشخیم یا بدخیم بودن پروسه نیست. اتفاقا گاهی اوقات بناین فاسکولیشن فرکانسش خیلی بالاست، بالاتر از حالتهای پاتولوژیک، یا شکلش هیچ گونه ارزشی نداره. خودش فرم ساب کلینیکال داره، یعنی بیان فاسکولیشن نداشته باشه، شکایت نداشته باشه، ما ببینیم. آره معنی که نیدل میره توی عضله. شما ممکنه فاسکولیشن تو مریض باشه، منظورت اینه که دیگه باشه ولی خودش هم متوجه نباشه، ولی شما تو الکترو بله قطعاً و ارزشش به همینه دیگه. توی موتور یونیت، تو موتور نورون دیزیز ها شما مریض ممکنه هیچ شکایتی نداشته باشه، اما نیدل که میزنی میبینی نشون میده. مریض که مثلا با ویکنس اومده موقع ارزش پیدا میکنه، خیلی ارزش تشخیصی پیدا میکنه. بله دیگه فرق الکتروهای قرار باشه هر چیزی که شما به چشم میبینید تو الکتروفیزیولوژی هم همونه ببینید. و دیگه الکتروفیزیولوژی ارزشش چی؟ ارزشش الکتروفیزیولوژی ببینید که دقتش 1000 برابر دیدن چشم ماست، برای اینکه میره تو عضله. شما میری تو خود عضله و نگاه میکنی، یا با چشم داره از بیرون نگاه میکنه، نیدل میره تو و نگاه میکنه. اسپونتانوس اکتیویتی، حالا من چیزی که خودم به ذهنم رسیده اینه که اونایی که منشأ فیبر عضلانی دارن، مثلا پوزیتیو شارپ ویو، فیبریلیشن و حالا بقیه چیزا ما تظاهر بیرونی براش نمیبینیم، اما اونایی که منشأ موتور نورون دارن مثل میوکین، بله به خاطر که باعث انقباض میشن دیگه، همشون تظاهر بیرونی دارن. بعضی وقتا دارن بعضی وقتا هم ندارن. من شما در مورد مایتونیک دیسچارج همیشه از نظر کلینیکی میبینیش، در مورد کامپلکس اپیدیدیت دیسچارج چیزی میبینی به چشم؟ فاسکولیشن هم همینه، فرق نمیکنه مثل بقیه است. ممکن کلینیکی چی نبینی ولی تو الکتروفیزیولوژی میبینی، برای اینکه دیگه نیدل رفته تو عضله رو داره نگاه میکنه. اینو دیدیم ها؟ اینو که زدن؟ این هم یه دابلت، این هم ندید. با حواست باشه با CRD اشتباه نکنید، این فرکانسش خیلی پایین. خب یا مثلا مثل این که حالا اولش یه چیزی مینویسه به راحتی اینا پاک میشن، هیچ کاری نداره، پاکشون کنه. spontaneous activity همینجوری بذارم بگم این چیه؟ ها؟ یعنی اسلایدا بدید خوبه چه؟ میره؟ مثلا این یه دابلت، تریپلت، مالتیپلت همه رو داره با هم دیگه میزنه. حالا بریم قسمت راجع به سواله. من میذارم شما بگید چیه. میخواین امتحانش کنیم یا یعنی هر کی خودش نظر بده یا همه با هم نظر بده؟ ها؟ همه با هم؟ اوکی. همه با هم. درباره من میگم چی؟ خیلی واضحه. ساب کرد ببینه تموم میشه یه دفعه یا نه. آره معلومه دیپلمات بوده قبلا.
دیپلمات‌ها و سیاستمدارا اینجوریه. بعد حواست خیلی جمع باشه دکتر قومی‌فر، اشتباه نکنی تو امتحان. چیز به این سادگی رو ببین. وقتی که صفحه اینو اگر من تایم بیسش رو تغییر میدادم میذاشتم روی 100 یا 1 ثانیه، اون حالت وکسین وینینگ که میدیدید فوری تشخیص میدادید. ولی وقتی که تایم بیسش روی 10 باشه، روی 20 باشه، مرتب یه شکل شبیه پوزیتیو شارپ ویو یا فیبریلیشنی که میاد رو صفحه. به سادگی شما اشتباه میکنید موقع الکتروفیزیولوژی. اگه نیدل تو عضله باشه، دستتون هم به نیدل نباشه، مریض هم هیچ کنترکشنی انجام نمیده، اینو دارید میبینید فوری فکر میکنید دارید فیبریلیشن میبینید. اینو دیدین؟ ها؟ دابلت. بارکلا. دابلت بود آی دکتر؟ ای داده بیدو. شما همین الان که روی من یه بار دیگه پخشش کنم، روی کلاس من داریم این اشتباه رو میکنیم. CRD صدا واضحه. CRD اولا فرکانسش که هیچ وقت نمیخوره به دابلت. دابلت گفتیم ویژگی یک چی رو داره؟ یک فاسیکولیشن رو داره. فرکانسش زیر 4-5 هرتزه. چتونه؟ اون به خاطر اینکه همراه با یه تعداد از اکشن پتانسیال های واقعی بیمار بود، همراه با اون بود. به نظرتون میومد که گاهی اوقات داره مثلا فرکانس میره بالا. اون مالتیپ اینا همه نکاتیه که آدمو به اشتباه میندازه دیگه. آدم باید بس مواظب باشه اشتباه نکنه. یه بار دیگه صدا رو گوش بدین، میبینید یه دفعه میاد و یه دفعه هم میره. ما خیلی روز شکل تکیه میکنیم تا روی صدا ارزشش گاهی اوقات خیلی بیشتره. اون واحدی که بالا علاوه 10 میلی ثانیه، اون منظورش تایم بیس، همون فاصله بین دو تا نقطه. آره دیگه تایم بیس رو داره نشونت میده. تایم بیس رو داره بهت میگه. یکی رو شما سال بالایی ها سکوت میختیار میکنن. معلومه دیپلمات هم که نداشت. دیپلمات هم اینا دیپلماتیک هست ساد میکنن. اینا دیگران چی میگن بعدن اگه من گفتم آره یا نه وقت میگن آره.
بگید 1000 کنید اشکال نداره، اشتباه بکنید اینجا اشتباه کنید بهتره که سر امتحان اشتباه کنید. حالا اینجا وسیله بیگی که نداشت یه دفعه خب تموم شد. نظرت چی حالا؟ همون سیاردی. شما چی میگی خانم؟ میخوای یه بار دیگه پخشش کنم؟ باش یه بار دیگه گوش کن. خب وکسین بینی توش دیدی که میگی نیوتونی. خب پس چرا میگی نیوتونی؟ صدایی که تو نیوتونی آدم به شکل پس ما بین CRDه نه نیوتونی. اشتباه نکنید. صدا رو دقت کنید، خیلی دقت کنید به صدا. یکی اینجا ظاهر شد. حواسم نبوده انتهای اسلاید حواسم بود، انتهای اسلاید حواسم باشه. نوشته دیگه چیه دیگه؟ اون صده که زده بالا کل صفحه رو زده سر. آره. یا نه مثلا کل چیز این دو تا فاصله دو تا خط رو میگه سر. خب که خط نداره مثلا خود میگم. چرا خط داره؟ شما خطشو نمیبینی؟ اونجا دیده نمیشه، رو مانیتور دیده میشه. اینجا خوب دیده نمیشه. یه خطی از عمودی فاصله دو تا خونه. برصد این فاسیکولیشن اینا باید تو هوا بزنید، اصلا نباید بذاری بیاد پایین. مشخص بود؟ حتما؟ خب خدا رو شکر. اگه مشخص بود که خدا رو شکر. برصد این دستم پریدی تیکش، چون قبلش محو بود، یه دفعه با ظاهر شد، نمیدونم حواسم نبوده بود. خب تموم شد.